یه جایی وسط کوههای زاگرس، همونجا که باد با صخره‌ها پچ پچ می‌کرد و دشت‌ها با نور خورشید نفس می‌کشیدن، یه نوزاد به دنیا اومد. اسمشو گذاشتن کریم. بچه یکی از طایفه‌های قدیمی و کوچو به اسم زند. طایفه‌ای که از ایل لک بود و دور و بر ملایر زندگی می‌کردن. تو منطقه‌ای که حالا بهش میگن لرستان. زندها مردمی بودن سفت و سخت و همیشه آماده نبرد. کارشون بیشتر دامداری بود. به وقت سرما میرفتن پایین دشت، تابستونا هم میزدن به کوه. زندگیشون با طبیعت گره خورده بود. خونه هاشون سیاه چادر بود. کریم تو همچین جایی بزرگ شد. نه مدرسه‌ای بود، نه معلمی، نه دیواری و نه شهری. همون زندگی سخت خودش درسش بود. از همون بچگی یاد گرفت چطوری توی سرما دووم بیاره. با یه تفنگ سرپر چطوری شکار کنه. اگر دشمن اومد سراغ قبیله، با دست خالی هم بلد بود بجنگه. پدرش ایناک خان مرد ساده‌ای بود. نه پادشاه بود، نه خان بزرگ. ولی تو ایل خودش احترام داشت. میگفتن مرد درستیه. کم حرفه، ولی با فکره. همین چیزا رو کریم هم ازش یاد گرفت. کریم نه اهل خودنمایی بود، نه دنبال لاف و گزاف. ساده بود، همون جوری که پدرش بود. اون موقع‌ها اوضاع ایران تعریفی نداشت. صفوی‌ها افت کرده بودن، مملکت افتاده بود دست هر کی که زور داشت. مردم تو ناامنی زندگی می‌کردن. بعدش نادرشاه از دل خراسان بلند شد و همه رو سر جاش نشوند. ولی حکومت نادر هم که اومد، بازم مردم راحت نبودن. هر روز یه لشکرکشی، مالیات سنگین، زور و کتک. نادر واسه اینکه ایلها رو کنترل کنه دستور داد خیلی از طایفه ها رو کوچ اجباری بدن. زنها هم از این قاعده بی‌نصیب نموندن. مجبور شدن از لرستان بیان پایین‌تر، سمت جنوب. همین کوچ اجباری سرآغاز ورود کریم خان به سرنوشت ایران شد. کریم خان اون موقع جوونی بیش نبود، ولی چشمهایی داشت که پر از فهم و جسارت بود. بی‌محابا میرفت جلو، ولی حساب شده فکر میکرد. سواد مکتبی نداشت، اما خوب سیاست رو میفهمید. کم کم اسمش بین طایفه ها پیچید. میگفتن کریم پسر ایناک خان دیگه فقط یک چوپون نیست، مردیه که میشه روش حساب کرد. وقتی بین زنها و طایفه های دیگه درگیری میشد، کریم هم داخل ماجرا بود. اولش برای دفاع از قبیلهش، بعدش واسه گرفتن حق بقیه. تو این جنگ و دعواها بود که ساخته شد. سوارکاری بلد بود، شمشیر دستش خوب میچرخید، ولی مهمتر از همه رفتارش بود. وقتی پیروز میشد دشمن رو نمیکشت، بهش امان میداد. اگر قافله ای رو میگرفت، مال و اموالشون رو غارت نمیکرد، پس میداد. تو دوره‌ای که همه دنبال خون و قدرت بودن، کریم با همین اخلاقش دل خیلی‌ها رو برد. همین رفتارش باعث شد که ایلها و مردم جنوب کم کم بهش عادت کنن. اون موقع نه شاه بود، نه حاکم، نه سردار. فقط یک جوان ساده بود، ولی رفتارش بوی انسانیت میداد. کریم خان تو دل کوه به دنیا اومد، ولی تقدیرش این بود که یه روزی از دل ارگ شیراز بر ایران نصف و نیمه حکمرانی کنه. کسی که نه با شمشیر و نه با زور، بلکه با سادگی و منش وارد دل مردم شد. همونطور که کریم خان تو ایل خودش کم کم شناخته تر می شد، توی گوشه و کنار ایران یک صدای مهیب داشت بالا می اومد. صدای اسب‌ها و طبل جنگ نادرشاه. نادری که از دل خراسان برخاسته بود، با چشمایی که انگار همیشه دنبال دشمن میگشت. اومده بود مملکت رو جمع و جور کنه. نادر مرد کار بود، ولی دل رحم نبود. ایران رو از اشغال افغانها در آورد، عثمانی‌ها و روس‌ها رو عقب روند، ولی اونقدر دنبال قدرت رفت که کم کم به جنون افتاد. به جای اینکه دل مردم رو به دست بیاره، با چوب و چماق حکومت میکرد. مالیات زیاد، لشکرکشی‌های بیوقفه، ظلم و بدگمانی. مردم دیگه خسته شده بودن.
تو همین دوران بود که ایل زند هم ضربه خورد. نادرشاه دستور داده بود خیلی از طایفه ها رو کوچ اجباری بدن. زندها هم مجبور شدن از لرستان بیان به جنوب، جایی حوالی خوزستان و فارس. اون پایین وسط گرمای داغ و دشت‌های بی آب و علف، کریم خان و طایفه‌اش زندگیشون رو دوباره از نو ساختن. با اینکه نادر دشمن خارجی رو شکست داده بود، ولی توی دل مردمش نفاق و ترس کاشته بود. آخرش هم وقتی نادر به همه شک کرد و حتی نوه‌هاش رو کشت، دور و بریاش طاقت نیاوردن. توی سال 1160 هجری قمری توی خوابگاه خودش با ضرب شمشیر کارش رو تموم کردن. با مرگ نادر ایران یه بار افتاد توی هرج و مرج. هر جا یه مدعی بلند شد. پسر عموش، نوه‌اش، فرمانده‌هاش همه دنبال تاج و تخت بودن. ارتش نادری هم تکه تکه شد. هر سرداری یه گوشه ایران یه علم بلند کرد و گفت شاه منم. اما مملکت شاه نمیخواست، یک آدم حسابی میخواست، کسی که خون نریزه بلکه مرهم باشه. تو همین شلوغی یک سردار ترک زبان به اسم علی مراد بیگ بختیاری با کریم خان آشنا شد. دید کریم آدمیه که حرفش حسابه، نه دزده، نه ظالم، نه دنبال قدرت. بهش گفت بیا دست به دست هم بدیم، شاید بتونیم یک کاری کنیم. کم کم بقیه سردارها و سران ایلات جنوبی هم باهاشون همراه شدن. یک نفر دیگه هم بهشون اضاف شد به اسم ابوالفتح خان بختیاری، کلانتر اصفهان، مردی باهوش و با تجربه. این سه نفر با هم یه اتحاد درست کردن، علی مراد، ابوالفتح خان و کریم خان. اما کریم فرق داشت، اون دنبال تاج و تخت نبود، دنبال این بود که ایران یک نفس راحت بکشه. واسه همین لقب خودش رو نکرد شاه یا سلطان، گفت من وکیل مردمم، وکیل الرعایا. این لقب خودش گویای همه چیز بود، نه خودش رو بالا میدید نه مردم رو پایین. میخواست به جای اینکه مردم رعیت باشن خودش رعیت مردم باشه. اولین قدمش این بود که با شور و شوق یک بچه از خاندان صفوی رو آورد و گذاشتنش به عنوان شاه نمادین تا مردم فکر کنن هنوز صفوی ها سر جاشونن و همه چیز سر جاشه. ولی در اصل همه چیز دست کریم خان بود. مردی که از کوههای زاگرس بلند شده بود، حالا داشت سرنوشت یک مملکت رو میساخت. ولی این فقط شروع کار بود، چون تو شمال ایران یکی دیگه شمشیر کشیده بود، محمد حسن خان قاجار. و این یعنی جنگ هنوز تموم نشده. محمد حسن خان قاجار، مردی از طایفه قاجارهای یورت شمال با شمشیر برنده و هوش بالا که توی ترکمن صحرا و اطراف گرگان قدرت گرفته بود. اون داشت میرفت سمت تهران و قزوین، میخواست پایتخت رو بگیره و به یک حکومت قاجاری تبدیل کنه. کریم خان هنوز توی جنوب بود، همراه با دو شریکش ابوالفتح خان بختیاری و علی مراد بیگ. اما این اتحاد سه نفره هم خیلی زود از هم پاشید. کریم خان فهمید که علی مراد دنبال قدرت بیشتره. بینشون اختلاف افتاد. کم کم کریم خان دست به کار شد. یکی یکی رقباش رو کنار زد، نه با خونریزی زیاد، بلکه با صبر، سیاست و گاهی اجبار. وقتی اوضاع جنوب آروم شد، دیگه وقتش رسیده بود که راه بیفته سمت شمال. محمد حسن خان قاجار هم بیکار ننشسته بود. تا اصفهان اومده بود و حتی میخواست شیراز رو هم بگیره. ولی یه شب وسط همین شور و شوق قدرت توی کمپ خودش به دست یه عده از خدمه خودش ترور شد. اونم دقیقاً به همون روشی که خودش واسه خیلیا رقم زده بود. با مرگ محمد حسن خان، کریم خان فرصت طلایی پیدا کرد. بی دردسر وارد اصفهان شد. توی اون شهر پر از خاطره صفوی مردم یک نفس راحت کشیدن. کسی اومده بود که نمیخواست کاخ بسازه، میخواست امنیت بسازه. اما کریم خان فقط به اصفهان قانع نبود، نگاهش به شیراز بود، شهری که توی جنوب هنوز درگیر ناامنی و آشوب بود، شهری که میتونست پایتخت آروم یک حکومت باشه. کریم خان راه افتاد سمت فارس. با رسیدن به سمت شیراز فهمید اینجا جاییه که دلش قرص میشه. نه بغداد بود، نه تهران، نه اصفهان. اونجا بود که تصمیم گرفت
شیراز رو پایتخت کنه، ولی نه پایتختی مثل شاهان گذشته، نه با قصرهای پر از زرق و برق، نه با جواهر و خزینه، با یه حکومت مردمی ساده و قانونمند. تو همون روزا جمله معروف ازش نقل میشه که تو دل مردم جا گرفت: من پادشاه نیستم، وکیل مردمم. ساخت و ساز، ولی نه فقط ساختمون، داشت اعتماد میساخت، داشت امنیت میساخت، داشت مردمداری رو زنده میکرد. اون موقع هنوز ایران یک دست نشده بود. شمال دست قاجاری ها باقی مونده بود، خراسان دست فرمانده های سابق نادر و غرب هم پر از شورش های پراکنده. ولی کریم خان آهسته و پیوسته و قدم به قدم جلو رفت، نه با شمشیر و آتش، بلکه با خرد، صبر و اعتماد سازی. وقتی کریم خان وارد شیراز شد، شهر هنوز زخمی سالها جنگ و بیقانونی بود. مردم خسته، بازار نیمه تعطیل، خونه ها ویرون و دلها پر از ترس. اما خیلی زود یک تغییر آروم و عمیق شروع شد. یه نسیم تازه‌ای وزیدن گرفت، نسیمی که بوی امنیت و زندگی میداد. کریم خان اول از همه دست به کار شد که شهر رو از نو بسازه، نه فقط با خشت و سنگ، بلکه با نظم و انصاف. دستور داد بازار بزرگی بسازن، بازار وکیل که هنوزم پابرجاست. گفت حمام عمومی ساخته بشه، برای مردم، نه برای درباری ها. اسمش شد حمام وکیل. و بعد هم گفت ارگ وکیل خان رو بالا ببرن، یه بنای ساده، محکم، نه برای شکوه شاهانه، برای اداره امور مردم. ولی از همه مهمتر عدالتخانه بود، جایی که خودش گاهی می نشست و به حکایت‌های مردم و شکایت‌هاشون گوش میداد. هر کی ظلم دیده بود میتونست بیاد بدون ترس از مقام و قدرت حرفش رو بزنه. قاضی‌هاش با دستور مستقیم خودش انتخاب می‌شدن، با سواد، بی‌طرف و پاک‌دست. یه بار گفت اگر پادشاهی عدالت نداشته باشه، همون بهتر که اصلا وجود نداشته باشه. توی دوره کریم خان مالیات زیاد نشد، فقط به اندازه‌ای بود که کار حکومت بچرخه و خزانه خالی نمونه. به کشاورزا فرصت داد زمیناشون رو آباد کنن، به بازرگان‌ها امنیت داد تا تجارت رو رونق بدن، راه‌ها رو امن کرد، دزدی‌ها و راهزنی‌ها رو ریشه کن کرد و کم کم توی ایران خسته از جنگ شیراز شد نماد آرامش. مردم از شهرهای دیگه کوچ می‌کردن و به شیراز می‌اومدن. یه جور پناهگاه شده بود. شاعر، کاسب، پیشه‌ور، فقیه، همه توی شهر جمع شدن. حتی صبا و وصال، شاعرای بزرگ اون زمان، توی همین فضا بودن. و البته اون سالا حافظ و سعدی هنوز با اشعارشون از دل خاک می‌خوندن. و کریم خان با احترام زیاد آرامگاه سعدی رو بازسازی کرد و دستور داد یک عمارت کوچیک برای زیارت حافظ ساخته بشه. کریم خان نه تخت سلطنت داشت، نه تاج، نه خزانه طلا. حتی لباسش هم مثل سربازاش ساده بود. یه چوب دستی دستش میگرفت و هر روز توی بازار قدم میزد. با مردم خوشبش میکرد. از قیمتها تا حال کاسب همه چیز براش مهم بود. توی همون دوران سفیرهای خارجی هم اومدن پیشش، از عثمانی، از روسیه، حتی از انگلستان. ولی کریم خان نه مثل شاههای صفوی از بالا نگاهشون میکرد، نه مثل پادشاههای بعد از خودش دنبال باجگیری بود. باهاشون با ادب و احترام حرف میزد، ولی اجازه نمیداد پا فراتر بذارن. کشور کم کم آروم شده بود، شورش ها کم شدن، امنیت برگشته بود. حتی توی شهرهایی مثل اصفهان، یزد، بوشهر، مردم به اسم کریم خان نذر میکردن، چون توی دلها جا باز کرده بود، نه با زور بلکه با مردمداری. کریم خان زند بعد از حدود 20 سال حکومت کم کم پا به دوره پیری گذاشت. دیگه مثل قبل پر انرژی نبود، ولی هنوز هر روز کارها رو دنبال میکرد. هنوز هر روز سر میزد به بازار، به دیوانخانه و به مسجد وکیل. دلش با مردم بود، ولی جسمش نه. زمستون یکی از همون سالها مریض شد. اولش یه تب ساده بود، بعد کشید به سرفه، ضعف و دردهای شدید. حکیم‌های شیراز
همه بسیج شدن، دارو آوردن، حجامت کردن، ولی دیگه افاقه نمی‌کرد. تو همون روزا خبر بیماریش توی شهر پیچید. مردم نگران شدن، بازار نیمه تعطیل شد. زن و مرد برای سلامتی کریم خان دعا می‌کردن. حتی بعضیا توی مسجد وکیل شمع نذر می‌کردن. کریم خان با صدای ضعیف ولی هنوز با اقتدار کارها رو اداره می‌کرد. دستور داد آینده حکومت بعد از خودش مشخص بشه. ولی یه مشکل بزرگ اینجا بود. کریم خان ولی عهدی قوی و کاردان نداشت. پسرش ابوالفتح خان جوان و بی تجربه بود. اطرافش پر بود از آدمای فرصت طلب و همین شد که بعد از مرگ کریم خان دودمان زند رو به سراشیبی رفت. کریم خان تو همون ایام گفت ای کاش هیچ وقت پادشاه نمی شدم. نه از پشیمونی، بلکه از اون غم بزرگی که توی دلش بود. دلنگرانی برای آینده مردمی که دوستش داشتن و برای سرزمینی که تازه از آشوب نجات پیدا کرده بود. سرانجام توی شب ساکت و غمزده کریم خان چشم از دنیا بست. شیراز رفت توی ماتم. ناله از خونه ها بلند شد. مردمی که با دست خالی دوباره زندگیشون رو ساخته بودن حالا کسی رو از دست دادن که مثل پدر بالای سرشون بود. پیکرش رو با احترام توی ارگ وکیل به خاک سپردن، همون جایی که سالها محل اداره مملکت بود. اما قصه کریم خان اینجا تموم نشد. سالها بعد وقتی آقا محمد خان قاجار به قدرت رسید، با نفرتی عجیب به کریم خان دستور داد قبرش رو بشکافن. استخوان‌هاشو در آوردن بردن تهران و به طرز تحقیرآمیزی زیر پله‌های کاخ گلستان دفن کردند، جایی که هر روز از روش رد می‌شد. دشمنی قاجارها با زندیه حتی بعد از مرگ کریم خان هم ادامه داشت، ولی چیزی که آقا محمد خان نمیدونست این بود: محبت توی دل مردم با شمشیر از بین نمیره. کریم خان زند توی دوران تاریکی از تاریخ ایران اومد و مثل یک فانوس روشنایی رو برگردوند. بعد از سالها جنگ و کشتار و بیقانونی، اون تونست دوباره به کشور نظم بده، بدون اینکه تاج طلایی بر سر بذاره یا لقب شاهی رو به یدک بکشه. پادشاهی کرد، ولی نه با شمشیر، با انصاف. حکومت کریم خان دوره آرامش، نه از شورش‌های بزرگ خبری بود، نه از مالیات‌های سنگین. حتی توی دربار تجملات و خرافه پرستی جایی نداشت. خودش ساده زیست بود، لباس فاخر نمی پوشید و بیشتر وقتها لباس محلی می پوشید. مهمتر از همه به مردم گوش میداد و همین شد که تو دل مردم جا گرفت. کریم خان وقتی به قدرت رسید میتونست مثل بقیه پادشاه‌ها خودش رو غرق زر و زیور کنه، ولی راه دیگه‌ای رو انتخاب کرد. راهی که به ساختن ختم شد، نه ویرانی، به آبادانی، نه به تاراج. بعد از مرگش دودمان زند نتونست اون اقتدار و درایت رو ادامه بده. آقا محمد خان قاجار اومد و با بیرحمی و خشونت ایران رو گرفت. ولی محبوبیتی که کریم خان تو دل مردم کاشت هیچ وقت از بین نرفت. امروز وقتی تاریخ نویسا از عدالت حرف میزنن، اسم کریم خان زند رو کنار بزرگایی مثل انوشیروان و کوروش کبیر میذارن. مردی که در دل آشوب اومد ولی رد پاش رو با آرامش و مهربونی توی تاریخ جا گذاشت. شاید بهترین جمله‌ای که بشه دربارش گفت همینه: کریم خان شاه نبود، ولی از خیلی شاه‌ها شاه‌تر بود. خیلی ممنونم که تا اینجا همراه بودید. اگر از این سفر در گذشته لذت بردید و دوست دارید بیشتر درباره تاریخ بدونید، کانال رو سابسکرایب کنید. با زدن دکمه زنگوله مطمئن بشید که هیچ داستان تاریخی رو از دست نمیدید. تا ویدیوی بعدی، تاریخ رو زنده نگه دارید. متشکرم.